همراه هستیم با جواد روینتن، فعال کارگری و حقوق بشر. بسیار خوش آمدید آقای روینتن. خب به ما بفرمایید که این اعتصاب ها و اعتراض های کارگری چه ماهیتی دارند؟ کارگران خودشون این حرکات اعتراضی رو بخشی از کمپین 1400 خوندن. بله، سلام عرض می‌کنم خدمت شما و بینندگان محترمتون. ماهیت و جنس این اعتراض‌ها به ظاهر ریشه اقتصادی و صنفی داره. مطالبات روشن اقتصادی بیان میشه، مثل افزایش حقوق، پرداخت معوقات و بیمه و از این قبیل. در واقع متاسفانه ایشون رو از دست دادیم. تلاش میکنن همکارانم هم در بخش فنی این ارتباط رو مجددن. بله، این ارتباط مجددن برقرار شده. میشنویم آقای روینتن ادامه صحبتاتون رو. بله، با اینکه دلیل اعتراضات به وضوح غیر سیاسیه، اما با مسائل کلان سیاسی گره خورده و این واقعیت قابل انکار نیست. در واقع ما با اعتراضهای پراکنده روبرو هستیم که مطالباتی کاملا غیر سیاسی ولی معیشتی داره. در واقع انتقادات این نوع اعتراضا در اصل کلیه حکومت رو در بر میگیره و کارگران اون سیاست ها و در واقع اون عقبه حکومت رو مقصر اصلی این اتفاقات میدونه. وزارت نفت میگه که کارگران اعتصابی ارتباطی با این وزارتخونه ندارند، کارگران بخش خصوصی هستند. آیا منظور از بخش خصوصی شرکت‌های پیمانکار هست و اساساً چه تفاوتی میان حقوق و مزایای این کارگران با کارگران رسمی هست؟ ببینید، اینکه صنایع نفت به طور کلی، یعنی اینکه نفت از پتروشیمی بخواد چونه خالی بکنه و خودشو از این قضیه یکی مقصر جلوه نده، قطعا میندازه به گردن پیمانکارها. ولی خب ما بخوایم یه مقداری موشکافانه تر و یک مقداری مسئله رو باز بکنیم، میبینیم که پیمانکار کسی نیست جز دست نشانده خود وزارت نفت. بعد من بخوام به طور خیلی شفافتر این مسئله رو بیان بکنم. ببینید، کل این مجموعه به صورت مافیایی اداره میشه، یعنی کسی از خارج از بدنه خود صنعت نفت نمیتونه وارد بشه، چه به عنوان پیمانکار و چه عنوان حتی مدیر که بخواد توی شرکت نفت فعالیت بکنه. حالا میرسیم به اون اختلاف بین کارگرهای رسمی و غیر رسمی. متاسفانه گپ بسیار بزرگی بین کارگرهای رسمی و غیر رسمی وجود داره، جوری که کارگرهای غیر رسمی به یک نوع بردهداری مدرن تبدیل شدن و با حقوق و مزایای ثابت چند سال اخیر و کار واقعا طاقت فرسا در کنار کارگرهای رسمی که با حقوق و مزایای چند برابر بیشتر از اونا دارن کار میکنن و این گپ بسیار بسیار هر سال داره گسترده تر میشه. آقای رئیسی در کمپین های انتخاباتیشون وعده زیادی دادن برای حل مشکلات اقتصادی کارگران و به ویژه اعلام کردن که برابری حقوق و عدالت اداری رو در اولویت کارهاشون قرار میدن. تو چه اندازه فکر میکنید که ایشون بتونن که مطالبات کارگران رو پاسخ دهن؟ من به شخص وعده های آقای رئیسی رو به حساب وعده های انتخاباتی میذارم، چون که واقعا برطرف کردن تمام مشکلات کارگری و تمام اون مشکلاتی که در چندین سال تلمبار شده فکر نمی کنم به دست آقای رئیسی و امثال آقای رئیسی بخواد برطرف میشه. نمیتونیم ما پیش بینی بکنیم و فقط باید حدس بزنیم و بهتره که فعلا حدس نزنیم و بشینیم و نظارگر رفتار آقای رئیسی تو این زمینه باشیم و بعد از اون میتونیم خیلی بیشتر در این زمینه صحبت بکنیم. سپاسگزارم از شما جواد روینتن، فعال کارگری و حقوق بشر با ما.